اگه تجربه کافی برای ترید نداری و دنبال یه استراتژی با وین ریت بالا هستی، تا آخرین ویدیو رو همراه من باش تا بهت یه استراتژی قدرتمند و آموزش بدم. بازارهای مالی دارای ریسک ذاتی برای سرمایه گذاری هستند. امکان از دست دادن سرمایه وجود دارد و مسئولیت تمامی معاملات اهم از سود و زیان به عهده خود شماست. این ویدیو جنبه آموزشی دارد و موقعیت‌های گذشته ممکن است در آینده تکرار نشود. سلام دوستان، وقتتون بخیر. امروز اومدیم با یه استراتژی قدرتمند دیگه تو بازار فارکس. خب بریم استراتژی امروزمون رو بررسی کنیم و ببینیم چجور قراره داخل مارکت بر اساس اندیکاتورهامون سودمون رو به دست بیاریم. خب اندیکاتور امروز و استراتژی امروزمون بر اساس یه اندیکاتور RSI OMA هست که نسخه پیشرفته اندیکاتور RSI هستش. جفت ارزهایی که ما قراره استراتژیمون داخلش انجام بدیم جفت ارز یورو دلار هست، استرالیا دلار هست و پوند به دلار. تایم فریم های معاملاتی که ما قراره بر اساس اون وارد معامله بشیم و تحلیل اون رو انجام بدیم تایم فریم 1 دقیقه و تایم فریم 5 دقیقه است که این استراتژی رو مخصوص اسکالپرها میکنه. خب اندیکاتورهایی که ما قراره داخل چارت از اونها استفاده کنیم و به کار ببریم یه اندیکاتور کراس اوور دوتا میانگین هست که به صورت فلش قراره به ما نشون داده بشه که برای پوزیشن بای این فلش و برای پوزیشن سل هم این فلش. و اندیکاتور بعدی و اندیکاتور هیچن آشی هستش که قراره ترند اونو داخل مارکت به ما نمایش بده و دو تا اندیکاتور دیگه اندیکاتور RSI OMA و WCCI قرارن تاییدیه های ما باشه برای ورود به معامله و اندیکاتور فیب که قراره TP و استاپ لاس ما رو تعیین کنه. خب شرایط ورود به معامله اون چجوریه؟ خیلی ساده است. برای پوزیشن بای و برای پوزیشن سل زمانی که ما سیگنال اون رو دریافت کردیم، یعنی بر اساس این فلش هایی که اندیکاتور کراس اوور قراره به ما نشون بده، بعد از اون میریم داخل اندیکاتور WCCI زمانی که سبز رنگ بود تاییدیه‌اش، ما میریم بعد از اون داخل اندیکاتور RSI و اگر بالاتر از سطح 65 خودش بود ما میتونیم وارد معامله بشیم و پوزیشن بایمون رو باز کنیم. برای پوزیشن سلمون هم دقیقا مخالف استراتژی بای میریم جلو، یعنی زمانی که کراس اوور دو میانگینمون سیگنال برای پوزیشن سل به ما بده، بعد از اون میریم داخل اندیکاتور WCCI، زمانی که رنگ قرمز داشت میریم داخل اندیکاتور RSI و زمانی که اندیکاتور RSI اون هم پایین تر سطح 35 بود ما میتونیم وارد معامله شیم و برای پوزیشن سل آماده بشیم. شرایط ورود و خروج از معامله برای سطوح TP و استاپ لاس اون قراره چجوری باشه؟ حد سودمون رو قراره تو تایم فریم 1 دقیقه اگر معاملاتمون رو انجام میدیم و وارد معامله بشیم حد سود TP 10 پیپ یا بر اساس سطوح فیبوناچی تعیین میکنیم. حد ضررمون هم 10 پیپ یا بر اساس تغییر رنگ اندیکاتور هیکناشی، یعنی اگر اندیکاتور هیکناشیمون سبز باشه و توی پوزیشن بای باشیم زمانی که به رنگ قرمز در بیاد ما از معاملمون خارج میشیم. و اگر در تایم فریم 5 دقیقه هستیم حد سودمون رو 15 پیپ یا باز هم بر اساس سطوح فیبوناچی و حد ضررمون 12 پیپ یا دوباره بر اساس اندیکاتور هیکناشی، یعنی اگر پوزیشنمون سل باشه اندیکاتور هیکناشی قرمز رنگ باشه و اگر به رنگ سبز در اومد ما از معامله خارج میشیم. فقط یه نکته آخری که میمونه این که هرگز توی 30 دقیقه قبل و بعد از خبرها ما وارد معاملمون نمیشیم. این نکته رو حتما در نظر داشته باشید. خب بریم داخل چارت و داخل چارت بررسی کنیم شرایط ورود به معامله رو. ما الان روی جفت ارز GBP USD هستیم. تایم فریم معاملاتیم تایم فریم 5 دقیقه هست و اندیکاتورهایی که قراره به چارتمون اضافه کنیم. اندیکاتور اول و اندیکاتور فیبو هست که سطوح فیبوناچی برای ما مشخص میکنه که قرار سطوح TP و استاپ لاس ما باشن. اندیکاتور بعدی و اندیکاتور 2MA هست که قرار سیگنال ما باشه که بر اساس کراس اوور اندیکاتور MA هستش و اندیکاتور بعدیمون اندیکاتور HNI که قرار ترند ما رو داخل مارکت مشخص کنه.
و اندیکاتورهای دیگه که قرار اضافه کنم اندیکاتور WCCI و اندیکاتور RSI-OMA هست که قرار تاییدیه های ما باشن برای ورود به معامله. فقط دوستان روی اندیکاتور RSI-OMA تو بخش لولش 2 تا لول اضافه کنید. گزینه از لول بزنید و یه لول 65 و یه لول 35 به اندیکاتور اضافه کنید. فقط من اینجا رنگش هم زرد میذارم و تاییدش رو میزنم. همونجور که میبینید لول ها به چارتمون به اندیکاتورمون اضافه شد. خب شرایط ورود به معاملمون قراره چجوری باشه؟ شرایط ورود به معامله خیلی ساده است. اول از همه دنبال ترندمون میگردیم. ترندمون ما توی این بخش ترند سعودی هست، چون اندیکاتور هیکل‌هاشیم رنگ سبز به خودش گرفته و توی این بخش همونجور که میبینید رنگ قرمز گرفته، یعنی ترندمون نزولیه. خب بعد از اون میریم داخل تاییدیه های دیگه همون، یعنی منتظر سیگنال میشیم. ما اول سیگنال اولمون توی این قسمت به دست آوردیم و بعد از اون ترندمون سعودی شد، تا قبل از اون ترندمون نزولی بود. پس ما این سیگنال ما کاری نداریم. زمانی که روی اینجا ما سیگنالمون رو دریافت کردیم میریم داخل اندیکاتور WCCI و اگر میله های سبز رنگو داشت مثل این قسمت، ما تاییدیه اولمون رو به دست آوردیم و بعد از اون داخل اندیکاتور RSI مون اگر بالاتر از سطح 65 خودش بود که میبینید تو کل این منطقه بالاتر از سطح 65 میشه تاییدیه مناسبی باشه که ما بتونیم وارد معاملمون بشیم. خب ما میتونیم رو همین سیگنال یا رو کندل بعدیش وارد معامله بشیم. تی پی مون رو میتونیم بذاریم سطوح فیبوناچی مون یا 10 پیپ براش تنظیم کنیم که توی این قسمت اگر قرارش 10 پیپ براش ست کنیم میفته حدودا توی این محدوده پایین تر از این سطح فیبوناچی مون، یا اگر قرار سطوح فیبوناچی براش تعیین کنیم رو همین خط میتونیم براش تی پی مون رو ست کنیم و استاپ لاس مون هم میذاریم روی سطح فیبوناچی قبلی. خب خیلی راحت ما روی این مناطق میتونیم وارد معامله بشیم و میبینیم که بر اساس 3 تا کندل بعدی ما خیلی راحت وارد از معامله خارج میشیم و به سودمون داخل مارکت میرسیم. اصلا استراتژی پیچیده نیست، فقط کافیه که منتظر موقعیت مناسب داخل چارت باشید و بعد از اون خیلی راحت مارکت حرکت میکنه و به تی پی شما میرسه و تی پی تون رو میزنه. خب فقط نکته‌ای که میمونه اضافه کنیم این که سعی کنید چند تا سیگنال رو پشت هم نگیرید و سایکل مارکت رو حتما در نظر داشته باشید. یعنی سعی کنید توی هر سایکل یعنی ترند نزولی بعد از اون بشه ترند سعودی، یعنی سایکل نزولی اون به سایکل سعودی تبدیل شده. سعی کنید تو هر سایکل 1 الی 3 تا پوزیشن رو بگیرید. بیشتر از اون احتمال ضررتون ممکنه افزایش پیدا کنه. در کنار اینکه تاییدیه هامون هم باید در نظر داشته باشیم. الان ما روی این بخش زمانی که اینجا سیگنالمون رو دریافت کردیم میبینیم که میله هامون از رنگ سبز در اومده و تو این کندل به رنگ سبز میرسه. خب ما میتونیم اینجا وارد معامله بشیم در صورتی که تمام شرایطمون داخل تاییدیه هامون هست، یعنی اندیکاتورم اینجا به رنگ سبز در اومده و RSI مون هم اینجا بالاتر از سطح 65. خب بهتون میگم نه، چون از این قسمت ترندمون روند نزولی رو به خودش گرفته و احتمال داره که به ضرر ختم بشه این معاملتون و همونجور که میبینید RSI تون به سطح اشباع خودش خیلی وقت رسیده و هر آن ممکنه که ترند نزولی رو بگیره و استاپتون رو بزنه. این نکته رو حتما در نظر داشته باشه. تمام تاییدیهاتون رو حتما در نظر بگیرید و منتظر موقعیت معاملاتی مناسب باشید. و اگر قرار بود وارد معامله بشید، الان ما توی این بخش روی این کندل میتونستیم وارد معامله بشیم. سرسه انقضامون اگر میذاشیم 10 پیپ 10 پیپ اون رو توی این محدوده میتونست بزنه، اما با ریسک اینکه از این محدوده بالاتر نرسیده و بعد از اون توی این قسمت ریزش داشته و دوباره از این قسمت به سمت بالا حرکت کرده و باز هم به سمت پایین رفته و بعد از اون کلا توی ساید رنج، توی منطقه ساید رنج در حال حرکته. خب نکته دیگه که بخوایم به چارت اضافه کنیم، تو مناطقی که مارکتتون توی یه روند
ساید و تریدینگ رنجی هستش به هیچ عنوان وارد معامله نشید. الان تو این منطقه رو اگر در نظر بخوایم بگیریم می‌بینید که کندل های کوچیک و ریزی داره مارکت میزنه. پس ما با این منطقه کاری نداریم، هرچند که اگر سیگنال و تاییدیه هامون رو به دست آورده باشیم. خب بریم تو گذشته چارت و یه پوزیشن سل هم بخوایم مثال بزنیم. فقط قبل از اینکه بخوایم ادامه بدیم، ما داریم تو مجموعه دیجی تریدرز استراتژی قدرتمند بازار فارکس رو براتون آماده میکنیم که با دیدن این استراتژی و بررسی اونها میفهمین که کدوم استراتژی قدرتمندتره که همون رو میرید بک تست میگیرید، فوروارد تست میگیرید. اگر براتون جواب مثبت داد اون رو وارد حساب ریلتون میکنید. حتما کانال یوتیوب و آپارات مجموعه ما رو دنبال کنید، ویدیوها رو لایک کنید. حمایت های شما به شدت به ما انرژی میده تا ما بتونیم ویدیوهای بیشتر رو با کیفیت بهتون ارائه بدیم. خب دوستان، بریم مثال های دیگه اونم داخل چارت بزنیم. الان ما تو این قسمت سیگنالمون رو دریافت کردیم، اما همچنان سایکلمون سایکل صعودیه. بعد از اون روی این کندل ما سایکلمون نزولی شده و تاییدیه اولمون رو تو اندیکاتور WCCI به دست آوردیم و رو این کندل ما تونستیم تاییدیه‌مون رو بگیریم و وارد معامله بشیم روی این کندل. خب بعد از اون تیپیمون رو روی 10 پیپ تنظیم میکنیم و مارکت میبینیم که خیلی راحت تیپیمون رو میزنه و بعد از اون به سمت بالا حرکت میکنه. استاپ لاسمون رو میتونیم 10 پیپ تنظیم کنیم یا سطوح فیپ یه سطح قبلی که ما اگر سطح قبلی تنظیم میکردیم بوده 8 پیپ استاپ لاسمون بود، اگر 10 پیپ میذاشتیم یه مقدار بالاتر از سطح فیبوناچیمون. خب دوستان، نکته دیگه ای نمیمونه که بخوام اضافه کنم. به پایان آموزش امروز هم رسیدیم. امیدوارم مفید بوده باشه براتون. موفق و پرسود باشید.